خب سلام. امیدوارم که حالتون خوب باشه. با یک ویدیو دیگه در خدمتتون هستیم. در این ویدیو قرار هستش که بریم سراغ یه سری مفاهیم یه مقدار پایه‌ای تر. من از اوتیری چت جی پی تی استفاده کردم برای این مقاله‌ای که اینجا هست و در مورد حالا مفاهیمش توضیح میدم بهتون. حالا به طور کلی اگه بخوام یه توضیح کلی بدم، اینه که ما میخوایم در مورد HTTP سرولت جاوا صحبت بکنیم و اون کار اصلی هستش که ما میخوایم در موردش انجام بدیم. ولی در این مبحث نیاز هستش که ما یه سری چیزهای پایه‌ای تر هم بدونیم. مثلا مفاهیم شبکه رو بدونیم، در مورد اینکه پروتکل TCP چجوری کار میکنه، پروتکل UDP چجوری کار میکنه، gRPC چیه، HTTP 2 چیه و تمام اینجور مسائل شاید حالا جزوی از این مفهوم بشه و جزوی از این داستان بشه که ما به طور کلی اون ابعاد کامل این مبحث رو درک بکنیم. شروع کارمون رو حالا احتمالاً با همین ترتیب بندی که اینجا داریم میبینیم ادامه بدیم. یعنی حالا بگیم مثلا جاوا سرولت ها چی هن، فیلترها چجوری دارن کار میکنن. من کلیتی دارم میرم پایین که توضیح بدم در موردش. حالا شاید هم واقعا تو یه ویدیو جا نشه و شاید چند تا ویدیو بشه، ولی به طور کلی میخوام در مورد اینا صحبت بکنم و این سری نکات رو هم خودم اضافه میکنم به این مبحث و کلیات رو خواهم گفت بهتون. اولش یه ذره در مورد کلیات صحبت میکنیم و بعد سراغ این مطلب میریم و این مقاله رو هم با هم دیگه بررسی میکنیم. این مقاله تقریبا از کل اینترنت هرچی که در مورد اینجور مسائل میتونیم صحبت بکنیم رو خلاصه کرده و تونسته که کنار هم بذاره و چیز کاملیه نسبتا. احتمال داره که لینک این مقاله رو هم بعداً بذارم، ولی فعلا میخوایم حالا در مورد کلیات صحبت بکنیم. اون چیزی که مبنای حالا شبکه قرار میگیره، تمام ارتباطات شبکه، چیزی که صحبت داریم میکنیم به عنوان حالا ریکوست و ریسپانس. شروع داستان از این هستش که ما یه ریکوستی داریم برقرار میکنیم و میخوایم یه ریسپانسی بگیریم. حالا این ریکوست میتونه در زمانی که ما ریکوست رو برقرار میکنیم ریسپانس بگیریم و پاسخ بگیریم به اون ریکوست، یا اینکه ما یک ریکوستی رو ایجاد بکنیم و در نهایت بعداً پاسخ بگیریم، که خب این میشه روی کرده این که یک ریکوستی داره سینک انجام میشه یا ای سینک انجام میشه. این مفهوم کلی بحث ریکوست و ریسپانسه. یعنی ما تمام ریکوست های دنیا یا داره سینک انجام میشه یا داره ای سینک انجام میشه و از این دو حالت هیچگاه خارج نیست. یعنی ما یا جواب رو تو همون لحظه دریافت میکنیم یا جوابی یا سوالی میپرسیم و جوابش رو بعداً دریافت میکنیم، که حالا متدهای مختلفی برای پاسخ گرفتن بعداً وجود داره. که مثلا فرض کنید یک متدی که وجود داره اینه که وب هوک داشته باشیم، که خب وارد به قولی انواع مختلف اینا نمیشیم، ولی به طور کلی ما اگه بخوایم خلاصه فقط بگیم اینه که یه ریکوستی ارسال میشه، یا جوابش رو همون موقع میگیریم یا جوابش رو بعدا میگیریم. و این نکته اول این مطلب هستش که لازمه در موردش صحبت بشه. چند تا پروتکل ما برای ارتباط در بستر HTTP داریم. خب HTTP یک اپلیکیشنی هست این وسط و ما میتونیم حالا رویکردهای ارتباطی داشته باشیم. یه روشش اینه که از پروتکل TCP استفاده کنیم، یه روشش اینه که از پروتکل UDP استفاده بکنیم و این دوتا هم میشن عناصر اصلی ارتباطی ما این وسط، که یه سری تفاوت‌های بنیادی با هم دیگه دارن که میگم حالا شاید تو این مقاله هم بهش برسیم، ولی من میخوام که اول یه ذره کانسپت ها رو سفت بکنیم با هم دیگه و بعد بریم سراغ مقاله که یه ذره حالا شاید ادوانس تره. پروتکل TCP به این شکل داره انجام میده که کانکشن بیسده و پروتکل UDP کانکشن لسه. حالا اینکه تفاوت این دوتا چیه در موردش صحبت میکنیم.
کانکشن بیس ها این شکلی هن که ما مبنای ارتباطمون بر مبنای یک کانکشنه. به این شکل که شما وقتی که میخواید یک ارتباطی برقرار بکنید، یک داده ای رو ارسال بکنید، یک بسته ای از داده رو ارسال بکنید، لازمه که شما کانکشن قوی داشته باشید این وسط، یعنی یک کانکشن استیبلی داشته باشید این وسط. پروتکل TCP چیکار میکنه؟ میاد اول کانکشن رو صفر میکنه، میگه آقا من دو طرف این ماجرا رو دارم، دو طرف two parties، و دو طرف این ماجرا رو اول میان با همدیگه میگن که آقا تو منو میشناسی، اونم میگه تو منو میشناسی. به این فرآیند حالا میگن هندشیکینگ. کلا 3 مرحله است که من نمیخوام وارد دیتیل مراحل حالا ایجاد کانکشن بشم، چون به نظرم خارج از این بحث قرار میگیره. اما به طور کلی مبناش اینه که من بیام یه کانکشن استیبل و خوب رو ایجاد بکنم و در ادامه دیتام رو ارسال بکنم که این توی بستر پروتکل در حقیقت اپلیکیشن HTTP قرار میگیره و HTTP یک پروتکل TCP رو ما داخلش داریم که پروتکل TCP میاد حالا مکانیزمی که داده هایی که داخل TCP ما انتقال میدیم بهش میگن مثلا سگمنت، چون توی UDP یه اسم دیگه داره بهش میگن دیتاگرام، توی TCP بهش میگن سگمنت و سگمنت های مختلف رو ارسال میکنه و اینجا ما در حقیقت اینشور میکنه برامون و اطمینان ایجاد میکنه که دیتا به ترتیب لازمی که ما ارسال کردیم و همچنین اینکه همه دیتا رسیده به ما پاسخ میده. یعنی چی؟ یعنی ما یک کلاینتی داریم، یه سروری داریم، یه درخواستی میدیم به سرور و کلاینت میخواد پاسخ بگیره. ما در جواب پاسخ کلاینتمون از طریق سرورمون میایم میگیم که آقا مثلا فرض کن که این داده رو من گرفتم، انجام شد، کد 200 بت میدم و این مبناش اینه که درست انجام شده این فرایند. و گاهی اوقات هم میتونیم بیایم بگیم که نه، مثلا من سرور ارور دارم، ارور 500 میدم، شما اتوریزیشن کافی نداری، ارور 400 میدم و تمام اینجور مباحث. این میشه حالا توی فرایند TCP که داره اتفاق میفته. فرایند UDP کلا مبناش و اصولش متفاوته با TCP. میاد میگه که من نیاز دارم که یه سری دیتا رو هر چقدر سریعتر ارسال بکنم و برام مهم نیست چقدر از این دیتا برسه. اینجا خیلی مهمه که ریل ورد اگزمپلش رو بدونیم، دنیای واقعی چجوری اتفاق میفته. مثلا ما یه تراکنش بانکی میخوایم بزنیم، مشخصا میخوایم از TCP استفاده بکنیم، چون برامون مهمه که دیتا رسیده باشه، چقدر درست انجام شده باشه، سیکونسی که داره، این ترتیبی که دیتا ها داره برامون مهمه و همه اینجور داستانه. اما تو UDP اینجور نیست. تو UDP مثلا فرض کنید که ما میخوایم داریم یه دونه گیم لایو داریم بازی میکنیم، یا مثلا داریم یه دونه ویدیو استریم میکنیم و لازم نیستش که حتما همه پکت هایی که ما داریم ارسال میکنیم، همه بسته هایی از دیتا که داریم ارسال میکنیم لزوما با دقت کافی به مقصد برسن، میتونه دوباره دریافت کنه. بحثی که اینجا مطرحه اینه که ارتباط UDP کانکشن لسه، به این معنا که هر موقعی که یه دیتاگرامی، اینجا در مورد دیتا ها، بسته‌های دیتا رو بهش میگن دیتاگرام، هر موقع که دیتاگرامی از پروتکل UDP میخواد اتفاق بیفته و برسه به دست حالا مثلا کلاینت ما، اتفاقی که رقم میخوره چیه؟ اینه که ما برامون سیکونسش مهم نیست، ممکنه که این دیتاگراممون به قول این وسط دراپ بشه یا میس بشه و تمام اینها، و هر بار که دیتا میخواد ارسال بشه تو همون لحظه کانکشن برقرار میشه و بعد از اینکه دیتا ارسال شد کانکشن بسته میشه و اصلا مهم نیستش که اون سمت چه اتفاقی داره میفته. ما فقط میخوایم یه کانکشن باز کنیم، دیتا رو بفرستیم و ببندیم کانکشن رو و برامون دیگه مهم نیستش که چه اتفاقی اونور افتاد. و این کانسپت UDPه و برای این هم طراحی شده که ما یک ارتباط با سرعت بالا داشته باشیم. اینجا این نکته ای رو باید توجه بکنیم بهش و این نکته خیلی مهمه. نکته چیه؟ نکته اینه که ما همچنان تو پروتکل UDP هم در مورد این صحبت نمی کنیم که با یک کانکشن خاص بتونیم
چند تا دیتای مختلف رو همزمان بفرستیم، یعنی کانکارنسی این وسط وجود نداره. حالا پاراللیسم که به کنار، بحث اینه که ما نمیتونیم چند تا دیتای مختلف بفرستیم. این مفهوم این که ما بتونیم یه تعدادی دیتا رو همزمان با همدیگه با یک کانکشن خاص بفرستیم، چند تا دیتای مختلف دیگه، این بهش میگن مولتیپلکسینگ. و مولتیپلکسینگ چیزی که تو HTTP 2 مطرح شده. ما وارد HTTP 2 احتمالاً کم وارد بشیم، ولی به هر حال در مورد اینکه مولتیپلکسینگ چجوری داره عمل میکنه هم خوبه که اطلاع داشته باشیم. اما اینجا همچنان تو UDP هم بحث این نیستش که ما یه کانکارنسی داریم و این کانکارنسیه چند تا دیتای مختلف داره همزمان ارسال میشه. این اینطور نیست تو UDP هم. بازم همچنان با یه کانکشن خاص که کانکشن دیگه خیلی برامون مهم نیستش که استیبل باشه، ما میخوایم فقط ارسال بکنیم، کانکشن رو باز میکنیم، دیتا رو ارسال میکنیم و کانکشن رو میبندیم. اما تو TCP اینطور بود که نه، ما برام مهم بود که کانکشن اول برقرار بشه. اصلا ممکن بود که تو ارتباط برقرار شدن تو پروتکل TCP ما دچار مشکل شیم، مثلا دیتا ارسال نشه، چون برامون کانکشن تو اولویت کانکشن بیسیم. اما اینجا کانکشن لسیم، میگیم آقا ما کانکشن رو باز میکنیم، دیتا رو میفرستیم و مهم نیست دیگه چه اتفاقی افتاد، فقط حالا شاید رسید شاید هم نرسید، این دیگه باید سمت کلاینت هندل بشه. من وارد دیتیل این ماجرا نمیشم، به خاطر اینکه خیلی باید توضیح بدم در مورد اینکه مثلا فرض کنید تو فرآیند ویدیو استریمینگ چه اتفاقی داره میفته و چطور داره این مسئله هندل میشه در سمت کلاینت. خیلی بلک باکس و ساده بخوام صحبت بکنم در موردش، اینه که از یه مسیج بروکر استفاده بکنیم و دیتایی که داریم دریافت میشه اونور در حقیقت ما در کنار هم دیگه بذاریم، یعنی ریکانستراکت کنیم کل دیتا رو. ما هر دیتا گرام یه واحدی از دیتا هستش که داریم تو UDP ارسال میکنیم و برام مهم نیستش تو کلاینت داره ریکانستراکت میشه. این نکته مهمه. و TCP هم که در موردش توضیح دادم. فکر کنم این توضیح کوتاهی بود از این که ما داریم چه کار میکنیم و چه تفاوتی داره. چون ما الان مثلا وارد جاوا سرولت ها بشیم، اصلا این بحثا دیگه مطرح نیست. جاوا سرولت ها یک لایه‌ای بالاتر هستن، یعنی ابسترکشن بالاتری دارن از این که ما پروتکل های شبکه رو بخوایم در موردشون صحبت بکنیم و براشون TCP و UDP و اینا مطرح نیست. مثلا gRPC هم حالا البته تو سرولت ها مطرح نمیشه، ولی به طور کلی دیگه یه لول بالاتری از ابسترکشن داره اتفاق میفته و این مهمه. من به نظرم با این توضیح کوتاهی که تو ابتدای امر دادیم، حالا خیلی هم کوتاه نبود، 15 دقیقه فکر کنم 12 دقیقه تقریبا طول کشید، بریم سراغ این مقاله و شروع کنیم یه ذره توضیح دادن و حالا باز با هم دیگه بحث و ادامه میدیم در این موضوع. بحث اولی که من اجازه بدید این تصویر رو یه ذره درست‌تر کنم. بحث اولی که ما داریم در مورد جاوا سرولت ها و فیلترها هستن. توی اسپرینگ بوت هم می‌خوایم اینو مطرح کنیم. یه چیزی که خیلی تو اپلیکیشن هایی که حالا مبتنی بر شبکه هستن یا حتی مبتنی بر شبکه نیستن مطرحه، بحث لایف سایکل یک اپلیکیشن هست. حالا تو اندروید مثلا ما اینو لایف سایکلش رو مثلا مشخصا میدونیم که نمیدونم مثلا تو فلان اتفاق یه اتفاق بیفته، یا مثلا تو ریاکت جی اس اینطوریه که مثلا آن ماونت اپلیکیشن یه اتفاق میفته. این لایف سایکل کلا یک مفهوم مهم تو سیستم های نرم افزاریه و مهمه که ما در موردش بدونیم. حالا سرولت هم یه لایف سایکلی داره، یعنی سرولت لایف سایکل که حالا اومده در مورد تامکت صحبت کرده که ما باید یه ویدیو جدا در مورد خود تامکت هم بسازیم، ولی فعلا میدونیم که جاوا سرولت ها توی کانتینری که اسمش تامکته و یه لایف سایکلی رو دنبال میکنه اجرا میشن. که حالا مثلا فرض کنید تو ابتدای امر، تو استارتاپ این درخواستی که اتفاق میفته، تو اون کانتینر سرولت اینیت کال میشه و یعنی فانکشن اولی که داره کال میشه، حالا متد اولی که داره کال میشه اینیته. بعد سرویس کال میشه به ازای هر ریکوست و در نهایت دیستروی کال میشه توی شات داون اپلیکیشن ما. یعنی تو پایان اپلیکیشن ما پس یه فرآیند لایف سایکلی داریم، از اینیت شروع میشه، سرویس اتفاق میفته، در نهایت هم دیستروی میشه. همه حالا کانکشن های دنیا هم همین شکلی دارن انجام میشن.
مثلا مثالی که حالا اینجا اومدیم در موردش صحبت کردیم که جی پی تی آورده اینه که یه اینترفیسی رو طراحی کرده که خب از سرولت داره استفاده میکنه و بهش اسمش رو گذاشته هلو سرولت. این هلو سرولت اومده اینیتش و سرویسش و دیسترویش رو اومده طراحی کرده، گفته آقا این اینترفیس هستش که ما میخوایم پیاده سازی بکنیم. مثلا حالا شما میتونید اینجا مثلا چیکار کنید، بیاید تو اینجا لاگ اضافه کنید یا هر کاری که دلتون میخواد بکنید تو این سه تا مرحله‌ای که ما اون لایف سایکل رو داریم تو خود HTTP سرولت و خود HTTP سرولت اومده اینا رو اووررایت کرده. معمولا تو پروداکشنی که ما داریم صحبت میکنیم، حالا ما با یه دید پروداکشنی هم میخوایم صحبت بکنیم اینجا دیگه، حالا اسم مقاله هم مشخص بود Production Ready Implementation Servlet Sockets فلان. بحث اینه که پروداکشن ردی میخوایم در موردش صحبت بکنیم. تو پروداکشن ردی خب ما نمیایم یه سرولت رو دوباره مثلا ایمپلیمنت بکنیم مگر اینکه استفاده خاصی داشته باشیم که حالا فعلا کانسرن ما تو این ویدیو نیست. تو پروداکشن سرولت ها میان HTTP سرولت رو قطعا اکستند میکنن که حالا یه سری متد ها داره داخلش که مثلا دو گت و دو پست وجود داره که تو داخل سرویس قرار میگیره. یعنی تو لایف سایکل رو اگه بفهمی اینه که تو سرویس ما حالا دو گت و دو پسته که همون گت و پستی که هستش که تو HTTP داریم. مثلا فرض کنید که اون کانتینر تامکتی که ما داریم میاد کانکارنسی رو هم هندل میکنه این وسط. یعنی ما توی HTTP، TCP، UDP اینا که در اون صحبت کردیم مثلا کانکارنسی مطرح نبود، اما تو لایه جاوا، تو لایه اپلیکیشن که سطح بالاتر قرار میگیره کانکارنسی هم اینجا مطرحه و کانکارنسی هندل میشه در حقیقت. و نکته که وجود داره اینه که از یه ترد پول استفاده میکنه و مطمئنم هستش که آقا اینیت و دیستروی هم همباره یک بار اجرا بشه. یعنی اینیت حالا اون ریکوستی که ما داریم و دیستروی اون ریکوستی که ما داریم. یه بحثی که ما حالا تو این وسط مهمه واسمون بحث فیلترها هستن، سرولت فیلترها که حالا تو اسپرینگ بوت هم مطرحن، تو جاوا هم داریم. کلا به ازای اپلیکیشن وب بیس ما داریم در مورد فیلترها صحبت میکنیم. فیلترها کلا چی ان؟ فیلترها در مورد این هستن که هر ریکوستی که ما داریم انجام میدیم، هر درخواستی که داریم انجام میدیم، قبل از اینکه به سرولت برسن و ریسپانسی دریافت بکنن چه اتفاقی میفته؟ فیلتر میشن این وسط. خب مثلا تو اسپرینگ بوت فیلترها توی اسپرینگ بینز مثلا با کامپوننت و نمیدونم فیلتر رجستریشن بین و یا حالا مثلا با خود سرولت فیلتر پیاده سازی میشن. این به این معناست که ما لاگینگمون، اتنتیکیشنمون، ریسپانس کامپرشنمون و همه اینجور داستان ها رو ما قبل از این که بخوایم مثلا به سرولت برسه ما فیلتر میذاریم و این فیلتر کلا چیزی که تو همه اپلیکیشن ها هست. یعنی تو اپلیکیشن های وب بیس فیلتر وجود داره. شما قبل از اینکه بخوای درخواست برسه دست سرورت، حالا به نحوهای مختلفی که وجود داره درخواست برسه حالا به سمت، آره دیگه، درخواست از کلاینت بیاد سمت سرورت. فرض کن کلاینت درخواست میده، سرور یه ریسپانسی میده بهت. این وسط لازمه که یه سری فیلتر انجام بشه. مثلا فرض کن یوزر آیا اتنتیکیت هست یا نه، آیا این احراز هویت کرده یا نه. این مهمه که ما بتونیم این رو قبل از اینکه به سرورت برسه درخواستش رو فیلتر کنیم، بفهمیم که این یوزر اتنتیکیت هست یا نه. اگر فهمیدیم که مثلا فرض کن اتنتیکیت نیست، شاید نباید اجازه دسترسی بدیم و مثلا ارور 400 بهش بدیم و انواع از ارور 400 رو بهش برگردونیم. این نکته وجود داره. پس ما مثلا فرض کن لاگینگ فیلتر داریم، اتنتیکیشن فیلتر داریم یا کامپرشن فیلتر که حالا در مورد اینا هم الان یه توضیح مختصر میدم، سعی میکنم وارد دیتیلش نشم. تو لاگینگ فیلتر ما ریکوست دیتیلزمون رو مثل یو آر آیمون، هدرزمون، پیلودمون و ریسپانس استاتوسمون رو لاگ میکنیم. خب مثلا مثالی که از لاگینگ فیلتر بخوایم بزنیم، پاس آی پی رو داره دریافت میکنه، یو آر آی رو دریافت میکنه، به ازای هر ریکوستی داره لاگ میکنه و
کال میکنه دو فیلتر رو که یه کنترلی هستش این وسط، که شما حالا میتونید اینجا یه فرآیند کنترلی رو انجام بدید. مثلا آی پی آدرس رو چک بکنید و بگید اگر از آی پی ریستریکتد شد، ریستریکت هستش، شما اجازه دسترسی ندی و اصلا ارور مثلا نمیدونم عدم دسترسی بدی. حالا عدم دسترسی من یادم نیست 403 از 402 401 فکر کنم 403 باشه اگه اشتباه نکنم، حالا خیلی مهم نیست. و حالا فیلترها رو شما میتونید با انوتیشن کامپوننت اتو رجستر بکنید و فیلتر رجستریشن بین میاد اینا رو خودش ور میداره تو اسپرینگ بوت. اسپرینگ بوت کلا یه سری ابزار هست برای اینکه کار ما راحت تر بشه در این زمینه ها. قسمت دوم اتنتیکیشن فیلتره. ما میایم کردنشنال رو چک میکنیم، حالا JWT سشن هر چیزی که هست، و تو اتوریزیشن فیلتر مثلا اینجا چک میشه، مثلا لاگین رو اگر درخواست شده باشه، اگر آناتورایز باشه، مثلا فرض کن که برمیگردونه که آقا تو دسترسی نداری یا همچین چیزی. ما یه چیز دیگه هم تو اسپرینگ بوت داریم، به خاطر اینکه داریم یه ذره بیشتر در مورد اسپرینگ بوت و اینا صحبت میکنیم. اوردره، مثلا این که ما بگیم آتورایزیشن فیلترمون قبل از لاگین فیلترمون انجام بشه و اینم میتونه برامون مهم باشه. پس اوردر هم میتونه یکی از چیزایی باشه که تو این فیلتره داره جا میشه. یک کامپرشن فیلتر داریم. این کامپرشنه شاید به ظاهر الان برای ما خیلی دغدغه نباشه، خب به خاطر اینکه توی اپلیکیشن معمولیه، حالا شما دارید یک وب اپلیکیشن مینویسید، خیلی براتون دغدغه نیستش که آقا الان مثلا کامپرشن چطوری بود یا اینا. ولی تو HTTP 2 واقعا اینا دغدغه بوده واسهشون، به خاطر اینکه اومدن و این درخواست ها رو سعی کردن که کامپرس کنن، اومدن که سعی کردن فشرده کنن درخواست ها رو، به خاطر اینکه پیلود سایزمون مثلا کمتر بشه، زودتر بتونیم جواب بدیم و همه اینجور داستانا، چون اینا دیگه تو لود بالا، تو اسکیل بالا اینا مطرحه. و خب یکی دیگه از فیلترهایی که ما میتونیم داشته باشیم اینه که از جیزیپ فیلتر استفاده بکنیم. جیزیپ میاد میگه که آقا پیلود سایزمون رو کم کنیم و ریسپانسمون رو کوچیک‌تر بکنیم. یه دونه بیلتین هم خود اسپرینگ بوت داره، HTTP ریسپانس کامپرشن، که با نمیدونم حالا تو اپلیکیشن پراپرتی و اینا مثلا کامپرشنش رو اگه ترو کنی خیلی راحت میتونی استفاده کنی ازش. کلا اسپرینگ بوت همین جوریه. میتونی از کاستوم جیزی فیلتر هم استفاده بکنی که خودش رپ میکنه HTTP سرولت ریسپانس رو و جوابی که به شما میده رو مشخصا کوچیکتر میکنه. البته در نظر داشته باشید که باید کلاینت شما هم بتونه که جیزیپ انکودینگ رو اصلا ساپورت کنه. یعنی بعضی کلاینت ها هستن که اینطور نیستن. مثلا یه دونه جیزی فیلتر مثلا اگر چک میکنه که اگر انکودینگ رو به قولی اکسپت بکنه اون کلاینت، تو کانتنت انکودینگش جیزیپ رو ست میکنه و ریسپانس رو توی استریمی میذاره و مثلا ارزم به خدمت شما که اون رو میفرسته و میگه که آقا اینم با جیزیپ من اومدم انکود کردمش. و کلا این چیز پریفری هم هست دیگه، یعنی چیزیه که بست پرکتیسه که ما توی پروداکشن بیایم از یه دونه پروکسی استفاده کنیم، مثلا مثل انجینیکس، که بیاد این جیزیپ رو بذاره و درخواست های ما رو، حالا پاسخ های ما رو یا درخواست های ما رو به طور کلی بیاد در حقیقت، حالا اینجا که در مورد پاسخ داریم صحبت میکنیم دیگه، بیاد اینجا کامپرس شده بفرسته و این هم مهمه. کلا اسپرینگ بوت فیلتر بین ها رو خیلی اتوماتیک انجام میده و شما میتونید پریوریتیش هم چک کنید، همونطور که گفتیم اوردر بذاریم، فیلتر رجستریشن بین داریم توی کانفیگریشن کلاس و شما میتونید کنترل خیلی دقیقی روی این قضیه داشته باشید که قبل از اینکه حالا ارزم به خدمت شما که
درخواست بخواد برسه به سرولت، شما بیای دو فیلتر رو انجام بدی، ریکوست و ریسپانس و یه چینی هم میتونه داشته باشه که مثلا با یه اوردر خاصی که در موردش صحبت کردیم میتونه قرار بگیره و اگه لازم بود ریکوست رو بفرسته سمت سرولت، یا اگه لازم نبود کلا به قولی بلاکش کنه. این قسمت اولی که در موردش صحبت می‌خواستیم بکنیم. من به نظرم با توجه به اینکه 25 دقیقه شده ویدیو، این ویدیو رو تمومش بکنیم. من یک ویدیو دیگه در ادامه این قضیه میگیرم و قسمت بعدیش رو توضیح میدم و به نظرم کوتاه تر باشه بهتره، بخاطر اینکه قابلیت ترک کردن بیشتری داره. ما در این ویدیو بیس TCP و UDP رو صحبت کردیم، خیلی کوتاه به HTTP 2 هم اشاره کردیم. اصل داستانی که در موردش صحبت کردیم جاوا سرولت ها و فیلترها بودن که این مبحث برامون مهم بودن که می‌خواستیم که همون اول در موردش صحبت بکنیم. از فرایند سرولت لایف سایکل صحبت کردیم، اینکه حالا اینیت باید داشته باشه، سرویس داشته باشه و دیستروی داشته باشه، و اینکه فیلترها چجوری میتونن قرار بگیرن و فیلترها میتونن اوردر داشته باشن و چرا داریم از اینا استفاده میکنیم و خلاصه از این مبحث رو توضیح دادیم. امیدوارم که از این ویدیو استفاده کافی رو ببرید. من با شما فعلا خداحافظی میکنم. تو قسمت بعدی در مورد ادامه این مقاله صحبت خواهیم کرد. وقت شما بخیر باشه.